بعضی ها انتظار فرج را به این میدونند که در مسجد، در حسینیه، در منزل بشینند و دعا کنند و فرج امام زمان سلام الله علیه را از خدا بخواهند. دیگر غیر از این کاری نمی آمد. ما تکلیف داریم آقا، اینطور نیست که حالا که ما منتظر ظهور امام زمان سلام الله علیه هستیم پس دیگه بشینیم تو خونه‌مون تصویر دست بگیریم و بگیم که عجل الآخر. اعتقاد به امام زمان به معنای گوشه‌گیری نیست. جریان‌های انحرافی تبلیغ میکنن خب آقا امام زمان میاد درست میکنه، ما امروز دیگه چیکار کنیم؟ چه لزومی داره ما حرکتی بکنیم؟ این مثل این است که در شب تاریکی انسان یک چراغ روشن نکند چون فردا بناس خورشید عالمتاب بیاد و روز بشه و همه دنیا رو روشن کنه. عجب با کار شما باید تعجیل بشه. شما باید زمینه را فراهم کنید برای آمدن این، فراهم کردن که مسلمین را با هم